جناب آقای رئیس جمهور اوباما، سلام. من سیروس شیخی هستم، یکی از میلیون‌ها ایرانی که پیام تبریک سال نو شما رو دریافت کردم و شنیدم. من به عنوان یک ایرانی واقعا خوشحال هستم که شما به عنوان رئیس جمهور آمریکا پیام تبریکی برای ما ایرانی‌ها ارسال می‌کنید و در اون آرزوی موفقیت ما رو دارید. جناب آقای رئیس جمهور، من شما رو نه فقط به عنوان یک فرد سیاسی و نه فقط به عنوان رئیس جمهور آمریکا، بلکه به عنوان یک فرد عادی از صمیم قلبم دوست دارم و احترام خاصی برای شما قائل هستم. دلیلش هم ذهن باز سیاسی شماست. ذهن باز سیاسی شما که باعث میشه تلاش‌هایی رو در راستای حل مشکلات بین دولت‌های مختلف انجام بدید. تلاش‌هایی که شما می‌کنید تا دولت‌های مختلف به همدیگه نزدیک بشن. این تلاش‌ها واقعا جای قدردانی و سپاس رو داره. جناب آقای رئیس جمهور، شما در پیامی که برای مردم ایران ارسال کرده بودید، به غیر از اینکه مردم عام ایران رو مورد خطاب خودتون قرار داده بودید، چند دسته خاص رو هم مورد خطاب خاص خودتون قرار دادید. یکی از اون دسته ها جوانان ایرانی بودن. جوانان ایرانی که به قول شما رویای تاثیرگذاری بر دنیای پیرامون خودشون رو دارن. جوانانی که میخوان استارتاپ ها و بیزینس های کوچکی رو راه اندازی کنن تا شغلی رو ایجاد کنن. جناب آقای رئیس جمهور، شما به اونها نوید این رو دادید که با توجه به فضای باز سیاسی پس از مذاکرات ایران و آمریکا، اونها میتونن کسب و کار خودشون رو راه اندازی کنن و گسترش بدن. شما همچنین به اونها این نوید رو دادید که اونها میتونن از خدمات تکنولوژی روز دنیا و از خدمات آیتی روز دنیا استفاده کنن. جناب آقای رئیس جمهور، با کمال احترامی که من برای شما قائل هستم، باید بگم متاسفانه اون چیزی رو که شما در پیامتون برای ایرانی ها ارسال کرده بودید و اون چیزی که به طور واقعی به صورت روزمره داره اتفاق میفته کمی با همدیگه مغایر هست. به عنوان نمونه خودم، یک جوان برنامه‌نویس ایرانی که به قول شما رویای تاثیرگذاری بر دنیای پیرامون خودم رو داشتم. من یک جوان ایرانی هستم که حدود 2 سال پیش یک استارتاپ کوچیک رو راه اندازی کردم تا به واسطه اون شغل ایجاد کنم. من برای راه اندازی این استارتاپ نزدیک به 18 ماه زمان گذاشتم تا یک نرم افزار آنلاینی رو تولید کنم. نرم افزار آنلاینی که نزدیک به 50,000 خط کد براش نوشته شد. در اون زمان به دلیل مسائل فنی من با یک شرکت آمریکایی وارد مذاکره شدم. من از اونها پرسیدم که آیا شما با ملیت ایرانی من مشکلی دارید و یا خیر؟ من به اونها گفتم که من از داخل ایران میخوام از سرویس های شما استفاده کنم. لطفاً از مشاورین فنیتون بپرسید. من حتی از اون سرویس دهنده آمریکایی در مورد دامنه های ایرانی با پسوند IR هم سوال پرسیدم. من به اونها گفتم که من میخوام دامنه هایی با پسوند IR رو بر روی سرورهای شما پوینت کنم. پاسخی که اونها به من دادن این بود که نه با ملیت من مشکلی هست و نه با دامنه های .ir. اما متاسفانه حدود 2 هفته پیش و دقیقا پس از توافق هسته ایران و آمریکا، اونها پیغامی رو به من دادن مبنی بر اینکه من یک ایرانی هستم و ملیت هم ایرانی هست و از داخل ایران دارم با سرویس های اونها کار میکنم. اونها به من گفتن که به دلیل تحریم های آمریکا علیه ایران و به دلیل قوانین آمریکا اونها نمیتونن همکاری خودشون رو با من ادامه بدن. اونها به من گفتن سرویس های من قطع خواهد شد مگر اینکه من به اونها اثبات کنم که ملیتم ایرانی نیست. پاسخی که من به اونها دادم این بود که همونطور که 2 سال پیش من به شما گفتم ملیتم ایرانی هست. من از داخل ایران دارم با سیستم های شما کار میکنم. اکثر مشتریان من هم که از نرم افزار من استفاده میکنن ایرانی هستن و داخل ایران هستن. من از اونها خواستم در رابطه با ادامه همکاریشون با من تصمیم بگیرن، تصمیمشون رو به من ابلاغ کنن تا من فرصت داشته باشم که نرم افزار خودم رو که بعد از 2 سال نسبتاً حجیم هم شده بود به سرورهای دیگه انتقال بدم. اما در کمال تعجب
اونها بدون اینکه به من پیغامی بدن، بدون اینکه به من آلرت و یا اخطاری بدن، سرویس های من رو و نرم افزار من رو از دسترس خارج کردن. بعد از اون من پیغام هایی رو با اونها دادم، مذاکراتی رو با اونها انجام دادم مبنی بر اینکه من از قطع سرویس هام ناراحت نیستم. من هیچ مشکلی با اینکه اونها نمیخوام با من ادامه همکاری بدن ندارم. تنها چیزی که من از اونها مطالبه کردم سورس کد های خودم و دیتا های خودم و دیتا های مشتریانی بود که به من اعتماد کرده بودن، به دلیل اینکه من به اون شرکت اعتماد کرده بودم و بر روی سرورهای اونها بارگذاری کرده بودم. تنها خواسته من بازپسگیری اینها بود. اما متاسفانه تنها جوابی که از اون شرکت دریافت کردم این بود که من ملیتم ایرانی هست، من از داخل ایران هستم و با توجه به قوانین آمریکا و تحریم‌های آمریکا علیه ایران اونها نمیتونن دامنه هایی که متعلق به خود من هست، سرویس هایی که من هزینه‌اش رو پرداخت کرده بودم، اطلاعاتی که متعلق به من هست و سورس کد هایی رو که متعلق به خودم هست و من به اونها به عنوان یک شرکت سرویس دهنده اینترنتی اعتماد کرده بودم و بر روی سرورهای اونها بارگذاری کرده بودم رو به من پس بدن. متاسفانه من نزدیک چندین درخواست به اونها ارسال کردم و تمام پاسخ اونها فقط یک چیز بود: تحریم های آمریکا، قوانین آمریکا و ملیت من. جناب آقای رئیس جمهور، من یک ایرانی هستم و به ایرانی بودن خودم افتخار میکنم، مثل هر انسان دیگه‌ای که به سرزمین مادریش افتخار میکنه. خوشبختانه کشور ما ایران کشور پهناوری هست با چند هزار سال تاریخ. کشور ما ایران 2500 سال تاریخ اجتماعی داره. کشور ما ایران کوروشی رو داره که 2500 سال پیش منشور حقوق بشر رو می نویسه. کوروش عزیز ما 2500 سال پیش حقوق انسانها رو پاس می داره. خوشبختانه ایران ما چیزی برای افتخار کردن کم نداره. اما همونطور که شما و همه انسانها می دونید، ملیت هر انسانی و زادگاه مادری هر انسانی چیزی نیست که قابل انتخاب اون باشه. زادگاه مادری و ملیت هر انسانی چیزیه که از زمان تولد اون تا زمان وفات اون همراهش هست. جناب آقای رئیس جمهور، این نادرست هست که ما انسانهای مختلف رو به خاطر ملیتشون قضاوت کنیم و یا به خاطر ملیتشون از حقوقشون محروم کنیم. دقیقا همون کاری که شرکت آمریکایی با من انجام داد. من از طریق دوستان مختلفی سعی کردم که حقوقم رو پس بگیرم. من حتی بر روی وبسایت کاخ سفید پیغامی برای شما گذاشتم. من حتی برای وزارت خارجه مجازی آمریکا در ایران هم پیغامی گذاشتم. اما متاسفانه تا الان که دارم این ویدیو رو برای شما ضبط میکنم هیچ پاسخ مثبتی از هیچ کدوم از اینها دریافت نکردم. جناب آقای رئیس جمهور، شما در ویدیوتون که برای ما ایرانی ها ارسال کرده بودید به رسوم مختلف ما ایرانی ها اشاره کرده بودید. رسومی مثل سبزی پلو با ماهی و نان برنجی. جناب آقای رئیس جمهور، من میخوام یک رسم دیگه ای از ایرانی ها رو برای شما معرفی کنم. ما یک رسمی داریم به نام ایدی دادن. ما ایرانی ها وقتی به دید و بازدید همدیگه میریم برای عید به همدیگه ایدی میدیم. ایدی در حقیقت یک پیشکش و یک هدیه‌ایه که به همدیگه ارائه میکنیم، به همدیگه پیشکش میکنیم. شما اگر من رو قابل بدونید، من میخوام یک ایدی رو به عنوان یک ایرانی به شما بدم و هرچند خلاف اخلاق هست که کسی ایدیش رو طلب کنه، یک ایدی رو از شما طلب کنم. اگر قابل بدونید، ایدی که من میخوام به شما بدم یک کتاب هست. کتابی از مجموعه اشعار فریدون مشیری عزیز که شما توی پیامتون برای ایرانی ها شعری رو از اون خونده بودید. یک کتاب از فریدون مشیری عزیزمون به همراه پسته ایرانی و به همراه زعفران ایرانی. البته اگر قابل بدونید و پیشکش من رو بپذیرید. ایدی که من از شما میخوام
این هست که جناب آقای رئیس جمهور، اون چیزی رو که در پیامتون برای ما ایرانی ها ذکر کردید خواهشاً در سیاست های خودتون هم اعمال کنید. خواهشاً فضای اقتصادی رو برای فعالیت شرکت هایی که سیاسی نیستند، برای فعالیت شرکت هایی که اقتصادی هستند، برای کسب و کارهای کوچک باز کنید. ایده‌ای که من از شما طلب میکنم این هست. چرا که شوربختانه و ناراحت کننده است اینکه شرکت های مختلفی مثل من دچار مشکلات زیادی شدن، نه فقط ایرانی، از سراسر دنیا. درخواستی که من از شما دارم این هست که شرکت های کوچک، تجارات کوچک، بنگاه های اقتصادی رو از مسائل سیاسی جدا کنید. لطفاً در تصمیم گیری هاتون این رو مد نظر داشته باشید که کسب و کارها و اقتصادهای کوچک و بنگاه های اقتصادی سیاسی نیستن. ماها انسانهای سیاسی نیستیم. ماها فعالیت های سیاسی نداریم. همونطور که خودتون توی پیامتون برای ما ایرانی ها ارسال کرده بودید، ماها جوانانی هستیم که میخوایم شغل ایجاد کنیم و میخوایم کسب و کاری رو داشته باشیم تا بر روی دنیای پیرامونمون تأثیر بذاریم. جناب آقای رئیس جمهور، شما در پیامی که برای ما ایرانی ها ارسال کرده بودید شعری رو از فریدون مشیری عزیز خوندید. من هم میخوام یک شعری رو از سعدی در پایان صحبت هم بخونم. سعدی عزیز ما ایرانی ها، مرد اخلاق ما ایرانی ها، یک شعر بسیار زیبایی داره به این شکل که بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. تو که از محنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. ما ایرانی ها انسان هایی هستیم که واقعا اخلاق مدار هستیم و حقوق افراد مختلف رو پاس میدونیم، همونطور که کوروش عزیزمون و همونطور که سعدی عزیزمون میگن. جناب آقای رئیس جمهور، من امیدوارم که این پیغام به دست شما برسه و شما اون رو ببینید. من حتما ایده‌ای که برای شما گفتم رو برای شما ارسال خواهم کرد و اون رو از طریق شبکه‌های اجتماعی که عضو اونها هستم به شما اطلاع خواهم داد ارسالش رو. و از شما خواهش دارم که ایده‌ای که از شما طلب کردم هر چند خلاف اخلاق هست، نه فقط به من بلکه به تمام بنگاه‌های اقتصادی کوچیک که مثل من دچار مشکل هستن این ایده رو به ما بدید. سپاس از اینکه من رو گوش دادید. سپاس از اینکه به صحبتام گوش دادید. عیدتون مبارک. خداحافظ.